یا بار 10 سال 15 20 سال پیش قفا بزنین آیا همین همون جنایت ها میشد دیده میشد؟ برای چی منبرهای مسجد مبدل به میخانه ها شد؟ عالمانی با تقوا و با ایمان در زندان ها جا شد. 4 تا مینوش و رقاصه صاحب قدرت شد. در ناموس ملت تجاوز شد. کار تا جایی رسید که امروز کودک تجاوز می شود. از چی گواهی می دهد؟ نبودن نظام خوب، نبودن ساخت سالم دولتداری، فساد در درجه بالا. تصور کنید جامعه مسلمان نشین، جامعه تاجیکستان، این با چی برابر شباهت داده میشه؟ با چی؟ چرا چنین حالت ها رخ میدهد؟ جامعه اینقدر کثیف شد، جامعه اینقدر پلید شد، جامعه اینقدر ناپاک شد. سببگار این پلیدی، این ناپاکی، این جنایت، این تجاوز کیا هستند؟ کسانی که از حق گپ میزدند زندان شدند. کسانی که مردم با جسارت، با ایمان، با دین حرف میزدند زندان شدند. امروز 4 تا چاپلوس منبرها در جا است. منبری که امر معروف بود، مردم با تربیت دعوت میکرد، مردم با دین حق دعوت میکرد، مردم با دفاع کردن ناموس ایزد دعوت میکرد. امروز محترم پیشوای ملت، محترم جناب عالی، محترم جناب رحمانو، محترم که چه شد؟ انا یک بگم تأثیری که امروزها داره این چاپلوسان انجام میدهند 10 سال 15 سال پس بزرگترین جنایت ها رخ میدهد. هزارها چنین نفرها تجاوز میشود. خوب متوجه باشیم چی میگم. یک بار نظر کنیم همین حالتی که امروز داره دوام داره. در مکتب ها دختر باید فرمش از زانو بالا باشه. برای چی؟ برای که کیف بکنه اون نفرهای دیگه. نه چی معنی داره؟ آیا دانش عقل خرد در یوبکه او است، در کفته او است؟ کی اجازه داده است که زنی تاجیک، مادری تاجیک، خواهری تاجیک باید سریلیج تیوبکه که از آنو بالا باشه، باید در بین مردم حرام؟ چی معنی داره این؟ هیچ جنایت نیست، این ظلم نیست. کدام عذر شما قبول دارین مردم؟ برای شما با کدام دلیل بیارم؟ با چی مثال بیارم؟ چی قدر خاموشی را ما و شما رعایت وقت ما کسب کردیم؟ چی جواب میتین فردا؟ به خدا قسم دنیا تمام شوی داره این مردم. ما از یک زندگی به زندگی دیگر میریم. در این کی شک داره؟ هست نفری که شک داشته باشه تمام همین دنیا چیزی هست همین از تمام دیگه؟ نه همه میدونن که یک فضای دیگه در ما و شما میریم. اما او فضا فرق کننده است. پس کجا هستی نه مردم؟ جامعه را ببینید چقدر فصل و وظیفه ما و شما از دفاع کردن از این جامعه. در زمان پیامبر خدا وقتی که یک یهود، یک مشرک روسری یک زنه می گرفت هنگامی خرید کردن از دکانش، یک نوکری پیامبر، یک صحابه این حادثه را دید، شمشیر مبارک را گرفت زد و پس آن یهودی ها جمع شدن چیکار کردن؟ خوابید صحابه را به شهادت رسوندن. خبر در پیامبر رفت. چیکار را انجام داد؟ همه شما تاریخ میدونیم. همه ما و شما یک تا یک، بعضیمون قاری هستیم، بعضیمون عالم هستیم، بعضیمون شاید از همه کمتر ما بدونم، از همه شما شاید کمترین علم در ما باشه. اما ما پای بردیم حس کردیم که آخه جامعه به اندازه فساد شده است، بدبخت شده است. روز تا روز ما چیزهایی را دیدیم که هیچ به عقل ما درست نمی اومد. 10 سال و 15 سال پیش ما هیچ چیزها را نمیدیدیم.
فساد بین در تاجیکستان 5 سال آخره که منبرها بسته شد یک بار نظر کنین. آیا ما اجازت میدادیم که زنی تاجیک در آغوش یک اجنبی باشه؟ همه خیلی جوانی بود. امروز چی به سر ما اومد؟ ما از چه طرز داریم دیگه؟ وقتی ما و شما ایمان بر روز دیگر داریم، ایمان به مردن و دوباره زنده شدن داریم، پس ترس ما و شما برای چیست؟ آیا دلیل میشه پدر، مادر، فشار دلیل میشه همه چیز؟ آیا فردا میرین در نزد پروردگار خود همین را مثال میارین؟ میگین همین برای من سبب، این سبب نمیشه. شما خوبتر میدونین از من، شما بهتر میدونین این سبب شدن نمیتونه. یکم ترک عقلا را کار فرمایین برادران، هموطنان. چگونه شما منظره های فساد دیگر در داخل تاجیکستان اجازت میتین؟ چگونه؟ پیغام من به کلی مردم است. شاید کمی سخت حرف زنم، دراش حرف زنم، شاید کسی را ناراحت کنم، من معذرت میخوام، اما یک بارک من خواهش میکنم از همه شما بشینین زیر همین نقطه فکر بکنین که ما چگونه اجازت میتیم که امروز به ناموس خواهرها و مادرها و کودکان رسیده است. فساد به درجه بالا شده است. پنهانیش کو خیر بود دیگر بچهای وزیر و بچهای رئیس تجاوز میکردن، آشکاراش ببین. اینا چی خیلی اجازت میتیم برای خودتون؟ زیر این نقطه بشینین فکر بکنین. همتون مسئول هستین، همه ما و شما مسئول هستیم. هیچ کسی فارغ از این نیست، بیرون از این هیچ کسی نمیتونه از این مسئله خودش بیرون بکنه، بی‌طرف بکنه. نمیتونین. او زمان میتونه که به چیزی باور ندارین، نه به تقدیر الهی باور دارین، نه به مردن و دوباره زنده شدن باور دارین، نه به خدا باور دارین. دیگه حالا نمیتونین شما کنار بسین در این مسئله. مسئول هستین، وظیفه‌دار هستین. هر کس وابسته به ایمانش، به علمش، به دانشش فردا جواب میتید. ولی برای من شخصا، برای من دردناک است که یک خواهری تاجیک امروز در تاجیکستان الکی کار به اندازه تجاوز به ناموس کودکان رسیده است. هیچ درد نیست. این مصیبت است بالای یک ملت. یک ملتی که از فرهنگ گرب میزنیم. 1400 سال شد برای ما تربیت دادن، علم دادن، دانش دادن. 1400 سال ما مکتب پیامبری را خوندیم. 1400 سال میشود که نسل به نسل ما را تعلیم دادن. اما امروز به همین حال ما اومده رسیدیم. ما از کدام قبیله هستیم؟ چقدر ما بی غیرت شدیم؟ چقدر همین غیرت در وجود دیده میشوه یا یک ذره میشوه؟ یک ذره حسی مردانگی، جوانمردی بدور میشوه؟ که ما میگیم بس چند سال دیگه باید بهترین زندگی را بکنیم. با چی لازم است؟ چی میخواین از دنیا بگیریم برای خودتون؟ خانه، ماشین، زن، فرزند، پول، مال، دولت، ثروت، بایگری همه را گرفتیم. با چی نمیرساتون؟ بگین اگر امکانات باشه برای شما برسانیم تا که دیو سیرایی را بگیریم. برای همه پدر و مادر عزیز است، برای همه. برای پیامبران هم عزیز بود، برای صحابه ها هم عزیز بود، برای همه عزیز بود. یکی اونها میگذشتن. حضرت عمار بگذشت از بری پدر و مادر. 10 صحابه بود که گذشتن، غریب درگذشتن، غریب مهاجر مرده رفتن در راه دین، اما دفاع کردن. ولی ما و شما چی؟ ما و شما چی نمیرسمون؟ یک سوالی است که تا امروز وجدان عذاب میده. برای ما و شما چی نمیرسه؟ چیز بگین، مردانه بگین، آشکار بگین ما رو همین چیز نمیرسه. شاید بشنیم خب دیگه اگر زور مناسبت دعای بکنیم که خداوند همیشه نصیب بکنه که تا همین جوانی تاجیک بلند شوه از ناموسش اخلاً دفاع کنه. خاک وطن فروخته شد خواه نه خیر. زندانی ها در بغداد بعضی برادرایی که از زندان برون خیسه میکنن به اندازه ظلم است. ای مردم، به اندازه ظلم است که او میگه برادری ما است. دعوا میکنه که مسلمان مرا برادر خونده. برادری تو وقتی که به اندازه حتی تجاوز به ناموس مردک زد از زندان. میفهمید چی من گفته استم؟ بخدا هیچ که اصلا اهمیت نمیتونم، نمیدونم، اصلا حس نمیکنن، اصلا یا که نمیفهمن، یا که زبانی ما را بلد نیستن، یا که ما نتونستیم فهمون. کدام کمبودی شاید هم از ما را بگین که اصلاح کنیم. یا که اگر که میفهمیم پس بیاین یک سری مسئله بیم، سری مقصد بیاییم.